رتل القرآن ترتيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آيات نمبر 32 سورة مباركة بقرة. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا. شما ببینید حرف قاف از حروف استعلاس و پر نطق میشه و الفی هم که بعد از حرف قاف واقع شده چی میشه؟ پر نطق میشه و به خاطری که الف مطابقت حرف ما قبلش هم میکنه. اگر از حروف خص صدات قیو از حروف استعلا بود الف همراهش چی میشه؟ و اگر از حروف استفعال بود الف چی میشه؟ قا نشوه و قاف هوا نداشته باشه. چطور؟ اینی مد طبیعی از دو حرکت قا لو. در لو کلمه لو اینجا هم واو ساکن ما قبلش ضمه، یعنی بین قا و لو یک اندازه مد میشه. این الف هست اینجا واو هست. قالو. چطور؟ احسنتون. و الفی که پیش روی واو است او فرق بین واو اصلی و واو جماعت. این واو جماعت است. واو جماعت چی معنی؟ یعنی میگیم که قال یک نفر گفت، قال دو نفر گفت، سه که شد جماعت شده. یا چی میگن؟ قالو. سوب اینجا سین پیش در بعد از با واقع شده. متوجه باشیم که پر نش از پیش ما حرف. سوب چطور؟ اینطور سین منو با قلقلا میکنیم. سوب. ح مد طبیعی. نک نون و کاف باریک. لا مد طبیعی. علم لنا. دیدین که نه عین را پر کردیم و نه لام را و نه میم را، هیچ کدامش پر نیست. لا علم لنا. چطور؟ احسنتم. لا علم لنا الا. این مد جایز منفصل شد و الفی که بعد از نون واقع شده متوجه باشیم که نا نشوه. لا علم لنا الا. این همزه را که لام را میتیم لام شد داره متوجه باشیم که صدا قطع نشوه. الا گفت که همزه را در لین نرمی و لطافتی که حس تکلف زیاد آشکار نشوه در قرائت قاری، به خاطری که همزه خودش در ذاتش حرف چی است؟ ثقیل است. وقتی که بالایش پیش بیایه یا زیر بیایه دیگه چی میشه؟ ثقیل میشه. دیگه اینمی ثقالت را قاری چنان مراعات بکنه که متوجهش باشه که همزه را در لین و رفع و نمو شدتی که در ذاتش است، یعنی حرف شدید است، بسیار با وجه احسنش نطق بکنه. الا ما. چطور؟ یعنی الا مد طبیعی شد. ما مد طبیعی. اینجا الف را چرا پر نکردیم؟ ما نگفتیم، گفتیم ما. چرا؟ احسنتون. به خاطری که بعد از چی واقع شده؟ حرف مستفیل. علم. اینجا عین را نبتیدیم بلام، لام شد داره. علم. علم تنشوه. علم. میم ساکن بعد از چی آمده؟ علم تنا. تنا نشوه چی؟ نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. همزه را رد میتیم بنون به مو لطافت و زیبایی که باید همزه نطق شود که حرف زنگی از جرسی است، نه یک صفت جرسی را گفتیم. این
این دیدین نطق همزه را اینک چطور؟ احسنتم. اینک نون شد داره دو حرکت غنه، بعد از او فتحی نون را میگیریم. اینک و کاف را باریک نطق کنیم، نگوییم که این ناکا نشود. اینک انتل اینجا همزه را رب نیتیم به نون، نون ساکنت بعد از تا آمده اخفای باریک می شود. بعد از اینکه اخفا را تکمیل کردیم انتل تا را رب میتیم به لام، به خاطر که لام قمری از در کلمه العلیم. شمسی ادغام می شود، قمری چی می شود؟ اظهار می شود. العلی یه ساکن مقامش کسره، العلیمول میم رب میتیم به لام دیگیش و قمری از الحکیم مد عارض للسکون وقتی که وقف کردیم. إنك أنت العليم الحكيم. إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. رتل القرآن ترتيلا.